به نام خداوند بزرگ و به درود و سلام به شما بینندگان عزیز. اینک یک بار دیگر با ارائه برنامه اندیشه در خدمت شما قرار گرفتیم. برنامه امروز را به نقش و جایگاه اپوزیسیون ویژه کرده ایم. اپوزیسیون نهاد است که جاگزین خلق می کند. آماج و هدف اپوزیسیون را قدرت سیاسی شکل می دهد. رسیدن به قدرت سیاسی و یا تأثیرگذاری بر قدرت سیاسی. در علوم سیاسی، قدرت سیاسی تعریف خاصی دارد. بر بنیاد علوم و حقوق سیاسی، قدرت سیاسی متشکل از دو مؤلفه بسیار مهم است. منبع نخست، منبع بشری، تخصصی و حرفه‌ای یک قدرت است. منبع دوم، منابع اقتصادی و یا توسعه و تمویل یک قدرت را به نمایش می‌گذارد. بر بنیاد علوم سیاسی، هرگاه سیاستگر بتواند منابع اقتصادی را از طریق منابع تخصصی و از طریق اداره عامه برای شهروندان سرویس و خدمتگذاری بکند، قدرت سیاسی شکل می‌گیرد. برای اینکه قدرت مشروع شکل بگیرد، نیاز وجود دارد تا شهروندان با استفاده از حقوق سیاسی خیش مشارکت سیاسی خود را تمثیل نمایند. از همین جاست که اپوزیسیون یکی از نهادهای مشروعیت ساز نظام سیاسی نامیده می شود. در این برنامه ما به این پرسش های مهم پاسخ ارائه خواهیم کرد. من ملک ستیز، پژوهشگر امور بین المللی هستم و با مهمانانم در این زمینه با شما گفت و شنودی خواهم داشت. با من باشید. مهمانان من در این برنامه دو شخصیت فرهیخته کشور هستند. جناب دکتر انورالحق احدی، رئیس جبهه ملی نوین افغانستان. ایشان از شخصیت‌های اکادمیک افغانستان هستند و کارکردهای ارزنده‌ای را در زمینه علوم سیاسی، اقتصادی و اجتماعی ارائه کردند. مهمان بعدی من دکتر محی‌الدین مهدی، یکی از چهره‌های فرهیخته کشور هستند. ایشان عضو پارلمان افغانستان و یکی از شخصیت‌های مهم سیاسی کشور می باشند. مهمانان عزیز، به برنامه خوش آمدید. تشکر. نخستین پرسش را آقای احدی از شما مطرح می کنیم. می خواهم شما در آغاز پیرامون اپوزیسیون چیست معلومات بدهید. اپوزیسیون چیست و چه نقشی را در جامعه بازی می کند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تشکر. طبعا لفظ اپوزیسیون یک لفظ انگلیسی که از لاتین میآید و مخالفت میگه. البته ما در قسمت سیاست صحبت میکنیم، اپوزیسیون مخالفت سیاسی است. به صورت عموم دو شکل داره. یکی اپوزیسیونی است که شکل انقلابی داره. در اپوزیسیون انقلابی مو گروپ انقلابی نه تنها ای که با حکومت مخالف است، بلکه با نظام هم مخالف است. نه تنها ای که پالیسی را رد میکنن، بلکه ارزش ها را هم، ارزش های و رژیم هم رد میکنن. وی اکثرا در یک سیستم های تقریبا غیر دموکرات مرواج می باشند. اپوزیسیون دوم شکل که اپوزیسیون وفادار یا لویل اپوزیشن برش میگن، این اپوزیسیونی است که اصلا نظام قبول دارن، قانون اساسی را قبول دارن، ولی با پالیسی های حکومت همنوا نیستن و با اداره همنوا نیستن. زیادتر فعلا در جهان وقتی که صحبت از اپوزیسیون میشه، زیادتر ما از اپوزیسیون وفادار به نظام صحبت میکنیم و نقش اپوزیسیون هم زیادتر در این است که اپوزیسیون با وجودی که انتخابات باخته،
و ممکن دوم مهمترین رای به دست آورده باشه یا در پارلمان دوم قوی ترین گروپ داشته باشه. اینا پالیسی های حکومت نقد میکنن که تا کدام اندازه پالیسی های حکومت ناکام است، غلطی پالیسی حکومت چیست و بدیل خود نشان میدن. در واقع کوشش میکنن که مردم قانع بسازن که حکومت برحال وقدر با کفایت نیست و باید یک بدیل برای ساخته شوه، و طبعا در انتخابات آینده اینا میخواین که برای مردم بگوین که اپوزیسیون یک بدیل بهتر است نسبت به قدرت حاکم. این به عمدترین اشکالش است. البته اپوزیسیون با یک حکومت و با یک نظام به شکل انفرادی هم میشه، افراد هم میتونه. در افغانستان فعلا مثلا مطبوعات زیادتر، میدیا زیادتر این کار میکنه. ما متاسفانه احزاب منظم و کلانی نداریم. افراد هر شب ما از تلویزیون بسیار نقد قوی یا لااقل نقد میشنویم، بدیل هم بعض اوقات نشان داده میشه. ولی در یک نظام دموکراتیک زیادتر اپوزیسیونی است که منظم است، به شکل یک گروپ سیاسی حرکت میکنه، و طبعا اگر سیستم در پارلمان باشه، چی ریاستی باشه، چی سیستم پارلمانی باشه، اپوزیسیون در پارلمان یک نقش می داشته باشه. ولی نقش اپوزیسیون تنها با پارلمان محدود نیست، بلکه یک در مفکوره و در مطبوعات و در میدیا هم یعنی میتونه فعالیت کنه. یعنی به باور شما ما در جهانی زندگی میکنیم که از یک دست اپوزیسیون رسمی یا قانونمند داریم و یکی هم اپوزیسیون غیر رسمی و غیر قانونی. بله. اپوزیسیون رسمی آن است که از طریق مشروع بدیل ارائه میکنن، مثل که شما گفتین جاگزین خلق میکنن برای دولت. بسیار عالی. آقای دکتر، دید شما در مورد جایگاه اپوزیسیون در قدرت چیست؟ آیا اپوزیسیون آماج اصلی خود را رسیدن به قدرت انتخاب میکنه، یا ای که اپوزیسیون یک نهاد دادخواهی است میخواهد تأثیر بگذاره بر قدرت؟ با عرض سلام خدمت شما و خدمت بیننده های محترم تلویزیون و سینه طلو، چنان که جناب دکتر سبهدی فرمودن، اپوزیسیون از کلمه اپوز لاتین آمده، اپوز با معنای لغوی شاخ و شاخ شدن، در تقابل قرار گرفتن، در برابر هم ایستادن است. و اینجا چنان که ایشان هم اشاره کردن، منظور ما اپوزیسیون سیاسی است و هدف از دسته ها و گروه ها یا احزاب سیاسی استند که در درون نظام یا در بیرون نظام در می آویزند یا اهداف خود بیان میکنند. بله، اپوزیسیون یا در درون نظام است یا در بیرون نظام است، و به نظر من که در هر دو صورت هدف اصلیش رسیدن به قدرت سیاسی است. در درون نظام هم میتونه به دو گونه باشه. یک صورتش ایست که تنها اختلافات سلیقه‌ای با زمامدارای موجود داره، خواهان تغییر وضع است تا سلیقه خود بتانه تطبیق کنه در مرحله بعدی. قسم دیگه شیست که در درون قانون، در درون نظام خواستار بعضی از اصلاحات و تغییرات است. برخی از تغییرات ممکن است خیلی بنیادی باشه. من جمله مثلا اگر اپوزیسیون یا دسته سیاسی که در داخل نظام کار میکنه ولی میخواه که ساختار نظام دگرگون شه، تغییر بخوره، این هم میتونه باشه. اما دسته دوم که با دسته براندازنده بهتر است که اطلاق شده برشان، اپوزیسیونی براندازنده است، یا میتونه که سیاسی خواستار براندازی نظام باشه، چنانچه که دکتر صاحب اشاره کردن که ارزش های نظام قبول نداره، مثلا ساختارش هم قبول نداره، ارزش هایش هم قبول نداره. واژگون میخواین؟ واژگون میخواین، مثل که امروز مثلا طالبان میتونه بگیم که اپوزیسیون هستن و برای رسیدن به این هدف از ابزار گرم استفاده میکنن، از سلاح استفاده میکنن.
اما دسته دیگه واژگونی میخواد ولی به ابزار گرم متواصل نمیشه. یعنی شما به این باور هستین که اپوزیسیون میتواند در داخل نظام، منظور شما از نظام چیست وقتی نظام را مطرح میکنین؟ ما بسیار ساده، نظام دولت است. یک وقتی در فیسبوک یک دوست از من این سوال کرد که منظورت از نظام چیست؟ ما تجربه بی نظامی را چون دیدیم، یعنی از نظام کرده بی نظامی را بسیار خوب تعریف میتونیم. با مصداق مقوله عربی که طرف الاشیا و بی از داده ها، اشیا را به ضدشان بهتر میتونیم تعریف کنیم. وقتی ما بی نظامی را بدانیم، نظام را بسیار خوب تعریف میتونیم. حاکمیت، منظور ما از نظام حاکمیت است. و سایر ساختارهای اجتماعی سیاسی به سان جامعه مدنی، احزاب سیاسی، سکتور خصوصی، اینا باور شما شامل نظام نیستن؟ شامل نظام هستن ولی اپوزیسیون گفتن نمیشن، چون ما اپوزیسیون تعریف سیاسی برش کردیم، گفتیم منظور یک دسته سیاسی است. یعنی هدف شما این است که اپوزیسیون هدفش رسیدن به رأس نظام سیاسی است. بله بله، در حالی که جامعه مدنی یا فعالین جامعه مدنی و سازمان ها، حتی رسانه ها که جناب دکتر سپهدی اشاره کردن، اونها شاید هدف جز اصلاحگری چیز دیگه نداشته باشن. این هدفشان نظام هستن. بله. اجازه باشه بفرمایید دو کلمه راجع به نظام صحبت کنم. نظام مجموعه ای از ارزش ها و مؤسساتی است که برای تحقق او ارزش ها به میان می آید. ساختارمند است. بله. مثلا در نظام فعلی افغانستان آزادی سیاسی یک ارزش است. مثلا در نظام سیاسی افغانستان فعلا اقتصاد بازار یک ارزش است. مثلا تحمل پذیری یک ارزش است. نمایندگی از مردم یک ارزش هاست، برای مؤسسات ساخته شده. مثلا نمایندگی از مردم پارلمان، مثلا نمایندگی از مردم ریاست جمهوری است، مثلا مطبوعات آزاد یک نظام است. ببینید در یک نظام سوسیالیستی مثلا این مؤسسات باز بوکس موجود نداره. در یک مؤسسات، در یک نظام غیر دموکرات که ما دو زندگی هم کردیم، مثلا اینمی اجازه را برای شما نمیده که به قسم آزادانه بحث کنیم. به این اساس هم وابسته به شکل نظام سوسیالیستی است. بله. کشورهای بله. نظام های سوسیال دموکرات همچون مؤلفه های بله. دارن. حالا اگر از بحر ما بیرون نریم، هدف شما این است که اپوزیسیون تلاش میکنه که بر امی ارزش های شما نام گرفتین اثر گذار باشه و به خاطر رسیدن به قدرت سیاسی بهترین ابزار قدرت سیاسی میدانه، درست؟ بله. نه، منظوری من است که یک نظام هم داشته میتونه که در او اپوزیسیون وجود نداشته باشه. مثلا با نظام های هست که اپوزیسیون اجازه نمیده. مثلا فعلا در عربستان سعودی یک نظام است ولی اونا اپوزیسیون اجازه نمیده. مثلا در شوروی، اتحاد شوروی یک نظام کامل از لحاظ اجتماعی، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ سیاسی، از لحاظ بین‌المللی یک نظام کامل بود. اما اونا اپوزیسیون اجازه نمیدادن. دوجه اگر اپوزیسیون می بود، اپوزیسیون شکل انقلابی را می داشت که در چوکات قانون فعالیت نمیکرد و هدفشان هم این بود که هم ارزش‌ها را تغییر بده، هم مؤسسات را تغییر بده و هم پرسنلی که اداره حکومت به دستش است اونا را تغییر بده. اپوزیسیونی که در یک نظام دموکرات فعالیت میکنه قانون برش اجازه میده. در این قسم یک نظام مؤسسات مثل میدیای آزاد، مثل حقوق اساسی مردم، مثل پارلمان و غیره و غیره، اینا اجازه میده و به قسم پیش میره. یعنی ما شخصا مثلا بسیار اوقات از حکومت انتقاد کردیم، از شخص خود رئیس جمهور انتقاد کردیم. اگر این نظام ما به می قسم نمی بود، خب طبعا ما نیکبخت می بودم که فقط اگر به بندی خانه اونا کفایت می کردن. از او خاطر منظوری می هست که در نظام با بود. حضور اپوزیسیون وابسته به رژیم سیاسی یک نظام هست.
هر قدری که رژیم سیاسی بر پایه‌های اصول حقوق شهروندی و دموکراسی متکی است، اپوزیسیون شکل می‌گیره. سوالی که مطرح میشه این است که خب بر علوم سیاسی اگر نگاه بکنیم، اپوزیسیون را از چهار مؤلفه شکل میدن. مؤلفه نخست میگن اپوزیسیون باید دارای یک ایدئولوژی باشه که خود را تعریف بکنه در کجا قرار داره، سپس داکترین را ارائه بکنه که چگونه امین ایدئولوژی خود را تطبیق میکنه. سپس مرحله سوم باید از لحاظ تشکیلاتی یک نهاد ارگانیک باشه که مردم بشناسن که رهبری این نهاد چیه، ساختارمند باشه بلی دقیق. و مؤلفه چهارم کمپین هاست که چگونه این برنامه ها را از ایدئولوژی به داکترین، از داکترین به تشکیلات و از تشکیلات به برنامه های روزمره راه اندازی بکنن. اگر شما با این دیدگاه یک نقد بکنین وضعیت اپوزیسیون افغانستان را، آیا شما این مؤلفه ها را در اپوزیسیون افغانستان میبینید؟ من تصور میکنم که آنچه که شما فرمودین تعریف یک اپوزیسیون تیپیک است، به اصطلاح یک اپوزیسیون ایدئال است که در نظام های دموکراتیک غربی چنین چیزی پیدا میشه. حتی من این را علاوه میکنم که در چنان وضعیت، چنان توصیفی که شما از اپوزیسیون کردین، دولت مکلف هست که اپوزیسیون به اصطلاح تمویل بکنه. دولت در ساختار و تأسیسش باید نقش داشته باشه. جزء دولت است و اپوزیسیونی که شما میفرمایید. ولی به گمان ما که ما اپوزیسیون هایی داریم که امی چهار مؤلفه که شما فرمودین برخی از یاره نداره، یا بعضی چیزهای اضافه داره. در بسیاری از نظام ها اختلاف از اپوزیسیون است، ولی تقابل ایدئولوژیک با نظام حاکم یا با حاکمیت با دولت نداره. ایدئولوژی اختلاف وجود نداره. به بسیار مسائل دیگه تقریبا من میتونم همه این نظام های دموکراتیک غربی را از این لحاظ خدمت شما عرض بکنم که میبینیم که اختلاف اپوزیسیون با نظام بر سر حال شاید هم بیشتر برای تبدیل و چنج موره ها باشه گاهی وقت، یا بعض برنامه هایی که در داخل چوکات قانون اساسی اپوزیسیون ادعا داره که بهتر میتونه انجام بده، خدمات اجتماعی، خدمات صحی، یا آزادی بیشتر بیان، یا حقوق، تأمین حقوق زنها، اینها را میتونه بیاره. یعنی آن چیزی که شما فرمودین به گمان من که تیپیک برای اپوزیسیون های تیپیک است. افغانستان تا جایی که به گمان من یادم شاید اولین نمونه اپوزیسیون ما بتانیم در دوره مشروطیت اول نشان بدیم. قبل از او به خاطر منمه فرمودی جناب دکتر سیف احدی از لنین یک جمله را نقل میکنن، من خودم در کتاب ها ندیدم که باز به خاطر زیگه مؤاخذه نشم، گفته که در نظام سوسیالیستی به همون تعبیر مارکسیستیش، به اصطلاح تعبیر لنینستیش، اپوزیسیون وجود نداره مگر در زندان. در قبل از حبیب الله خانم اپوزیسیون وجود نداشته مگر در زندان وجود داشته. از او بابات ما تا جایی که به خاطر ما عرض کردم که اولین نمونش دوره حبیب الله خان بوده، بعدش در دوره انتخابات دوره هفت شورای ملی وجود چند چهره و یک دو حزب به نام حزب خلق و حزب وطن به رهبری مرحوم محمودی و غبار یک تمثیل اپوزیسیون می کردن. اونها مشروطه می خواستن. یعنی در هیچ جای من دیدم که خواستار تغییر ساختار نظام بوده باشن همین دو مرد به طور مشخص. حتی اگر اشتباه نکرده باشم جنبش ویژل میانم مشروطه می خواسته، فراتر از این تغییر ساختار نظام نمی خواسته. از او بعد تا جایی که به خاطر من میاد اپوزیسیون همیشه از ابزار گرم استفاده کرده برای تطبیق و برآوردن اهداف خود. دو سه کودتایی که در افغانستان صورت گرفته امی گونه میدانه که تفسیر شوه که به خاطر به دست آوردن اهداف خود یا به ابزار گرم و به سلاح و به کودتا متوسل شدن.
امروز هم که ما در افغانستان هستیم در 15-16 سال اخیر از 2001 به بعد ما دو نوع اپوزیسیون حتی سه نوع اپوزیسیون میتونیم بشناسیم. یک اپوزیسیون کنه با صلاح گرم خواهان تغییر همه چیز است، خصمانه بلد. که طالبان است، آقای حکمتیار هم بود و خوشبختانه که امروز او ابزار را به اصطلاح کنار گذاشته آمده، میخواد که جهت دیگه بگیرن. دو کسانی هستند که با ابزار گرم نی ولی تغییر ساختار را میخواهند، حتی بسیار ارزش هایش را میخواهند تغییر، هم ساختار را میخواهند تغییر بدن، هم مصفاتش را تغییر میدانند، ابزارش موره هایش را میخواهند تغییر بدن. و دستی سوم در داخل خود ساختار هستند، قانون اساسی را قبول دارن، نهادهایی که وجود آمده را قبول دارن و ارزش هایی را که برای رسیدن به یه اهداف هست اونها را قبول دارن. در این حال یک انتقاد نرم و ملایم سلیقه‌ای هم نسبت به نظام داره. سلام. تشکر شما. آقای دکتر، شما که رئیس یکی از نهادهای اپوزیسیون هستین، در این ساختار چهار مؤلفه‌ای که علوم سیاسی مطرح میکنن خود را در کجا میابین؟ پرسش نخست. پرسش دومی است که آیا اپوزیسیون میتوانه که از منابع قدرت استفاده بکنه ولی قدرت را اپوز کنه، مخالفت بکنه با قدرت؟ تشکر سید. به من قسمی که جناب دکتر سید اشاره کردن، اگر از لحاظ تاریخی ما جریانات سیاسی افغانستان را ببینیم، ما جریانات اپوزیسیونی با ایدئولوژی های مختلف دیده میتونیم. حتی آدمی ماضی بسیار نزدیک، مثلا جریانات چپی ما یک ایدئولوژی مشخص داشتن که بقدر هم نوا با قانون اساسی وقت هم نبود. جریانات اسلامی ما هم خواسته های و ارزش هایی داشتن که مطابق قوانین حاکم نبود. حرکت های ملی ما یا احزاب ملی ما و قدر مخالف قوانین ما نبود، ولی یک کم در بعضی حالات اونا هم سوالی هایی داشتن. جریانات مشروطیت را که اینا با اونا اشاره کردن، به حالت فعلی چیزی که با ما ارتباط داره، خب ما خود را یک اپوزیسیون داخل چوکات قانون میدانیم. ما نظام قبول میکردیم، ما قانون اساسی را قبول کردیم، ملاحظات ممکن داشته باشیم، اما ملاحظات یک دو سه ماده را ممکن داشته باشیم. مشکل ما زیادتر در قسمت تعمیل قانون است. مثلا ما به این عقیده هستیم که حکومت فعلی به اکثر اوقات از قانون تخلف میکنه. حکومت فعلی، ما مخالفت ما به حکومت فعلی عزیز است که حکومت فعلی یک حکومت ناکام است. اون وظایفی که برای حکومت داده شده او را اجرا کرده نتانستن. این حکومت باید مثلا انتخابات به وقت خود بجا میکرد. این حکومت کاملا ملامتی به دست عهده حکومت است که چرا اینا انتخابات به وقت معینش اجرا کرده نتانستن. چون انتخابات به وقت معین اجرا کرده نتانستن، پارلمان هم در یک حالت عجیب و غریب میایه که مشروعیت وام زیر سوال میایه. به این اساس یعنی ما زیادتر ما این است که ما شکل اپوزیسیونی ما ای است که ما به اصطلاح وقتی که ارزیابی میکنیم کارکرد حکومت، ما حکومت ناکام میبینیم. ما سر مؤسسات و سر ارزش ها وقدر انتقاد نداریم. مثلا ما طرفدار یک قضای مستقل هستیم، ما بسیار زیاد طرفدار یک کمیسیون انتخابات مستقل هستیم. قانون اساسی ما ایره حکم میکنن در هر جای دموکراسی درست ای است، اما کمیسیون انتخابات ما هیچگاه مستقل نبوده، در عمل مستقل نیست. و ما امیر میگیم که سر حکومت انتقاد میکنیم که با امرای ما بشی که یک رای حل برای استقلال کمیسیون ما داشته.
ایدئولوژیک در کجا قرار دارین؟ اگر ایدئولوژی شما یک حزب راست هستین، چپ هستین، سنتریست هستین؟ خب ما قانون اساسی را قبول داریم. قانون اساسی ما زیادتر امی اصطلاحات چپ و راست و سنتر هم ممکن در قسمت افغانستان و قدر بسیار نباشه، درست هم نباشه. اگر ما اصطلاحات بگیریم ما در سنتر هستیم، ما ملیگرا هستیم. ما ملیگرا هستیم، خب ملیگرا میشنن چپ هم شوه. مثلا ناصر هم ملیگرا بود، مرگم ملیگرای چپ بود. خب ما ملیگرای سنترست به معنی که اونا مثلا ملیگرا بود، مگم دموکراسی اجازه نمیداد. ما دموکراسی را قبول داریم، ما اقتصاد بازار را قبول داریم، ولی در پالوی اقتصاد بازار ما میخوایم که حکومت هم یک نقش فعال در اقتصاد داشته باشه. ببینین بعد از سقوط حکومت طالبان و حکومت نو آمد، ما هم دو حکومت سهم داشتیم. مثلا اصرار IMF و واشنگتن و بانک جهانی اینا ای بود که حکومت حق نداره تشبث کنه در مسائل اقتصادی، حکومت حق نداره که از خود فابریکه بسازه، حکومت حق نداره در تجارت نقش داشته باشه. خب در بسیاری کشورهای دنیای پیشرفته این پالیسی موثر بوده، مثلا در ژاپن موثر است، در جرمنی موثر است، ولی ما در افغانستان بیکاری بسیار زیاد داریم. با اساس گفتی خود حکومت 41% مردم بیکار است و بقیه مزه دیجا وظیفه حکومت است که خودش تشبث کنه، برای مردم کار پیدا کنه. ولو که اگه ای به این معنا باشه که حکومت خودش فابریکه هم بسازه و تشبث اقتصادی هم کنه، تا زمانی که سکتور خصوصی آماده شوه و در مو ساحه تشبث کنه، اون میتونه باز دو وقت حکومت ایده برای اونا بگذارن. اما به اون قسمی که اگر راست بگوییم که حکومت هیچ در اقتصاد مداخله نکنه، باز ما اونقدر طرفداری و اون مسائل نیستم. ما قانون اساسی را با وجودی که در بعضی مسائل ممکن ما قدر یعنی یک ملاحظه داشته باشم، مشکل کلان ما است که قانون اساسی تعمیل نمیشه. مثلا در انتخابات گذشته تشکیل حکومت وحدت ملی به نظر ما خارج از چوکات قانون اساسی است و از اون خاطر است که عواقب خوبی نورده. از اون خاطر است که گروه اپوزیسیون یعنی جبهه ملی نوین افغانستان خواسته اولش بود که ما انتخابات زودهنگام داشته باشیم، نگذاریم که 5 سال ضایع کنیم. این حکومت مشروع نیست بر اساس قانون اساسی، این حکومت ناکام است، در امنیت ناکام است، در حکومت داری خوب ناکام است، در اقتصاد ناکام است. به این اساس نگذاریم که 5 سال دیگه بخاطر از اینکه بحث ما دوباره جمع بکنیم. ما از آقای دکتر نقد سازنده ارائه میکنن و یکی از نقش های بسیار مهم اپوزیسیون است. اپوزیسیون چنانه که نقد میکنن باید فکر تولید بکنن، درست؟ که این فکر زمین سازی یک جاگزین شوه. از این روز که برای شهروندان مهم است که این فکر را در محکمه دیدگاه های خود قرار بدن و بعد انتخاب بکنن. که نقد بسیار کلان پیرامون اپوزیسیون سیاسی افغانستان این است که این اپوزیسیون خیلی فرد محور یا شخصیت محور و یا رهبر محور هستند. اینا کمتر فکر تولید میکنند، دیدگاه میتن و برنامه ارائه میکنند. اجازه بدین ما اندکی به عقب برمیگردم. به برداشت ما 13 سال دوره حکومت گذشته، حکومت برهبری جناب آقای حامد کرزی، از بس که رئیس حکومت حزب ستیز بود، جلو تشکیل احزاب سیاسی فراقومی را گرفت، هیچ نوع تشویق و سرمایه گذاری بر تأسیس احزاب ملی نکرد و این امر باعث شد بنابرای گرایشات که شخصا خودش هم به او منصوب است و عمل کردش هم باعث شد که بیشتر احزاب قومی شکل بگیرن یا بیشتر داد و گرفت های سیاسی در محور های قومی و کمال تأسف شکل بگیره. این باعث شد که ما اوج فاجعه در انتخابات 2014 برملا شد. دو جبهه که در برابر هم آرایش یافته بودن، دو جبهه در واقع کتله های قومی بزرگ به پشتر خود میکشانیدن
و تشکیل دولت وحدت ملی با آنکه خلاف قانون اساسی بود یا در قانون اساسی جای نداشت، ولی برخی از اهل نظر اعتقادشان است که گاهی وقت منافع ملی میتونه که بالاتر از قانون هم باشه. ما فراموش نمیکنیم که بنا به همین خصلت تقسیم جبهه، دو جبهه انتخاباتی و دو جبهه قومی، افغانستان در یک تقابل قومی دیگه به جنگ داخلی دیگه به اصطلاح تهدید میشد. به این دلیل اگر کار شده، کار خوبی بود به نظر من، مشروط به اینکه اما قسمی که جناب احادیث اشاره داشتن، دولت وظایف خود میشناخت، حکومت به وظایف خود عمل میکرد، بر موعد معین بار دیگه به انتخابات روی میآورد که متاسفانه هیچ نوع آمادگی هم نداره و مایوس هم هستیم، چون قسمی که اشاره کردن ما میبینیم که کمیسیون مستقل وجود نداره، تلاش وجود داره که امی وضعیت چگونه ادامه بدن، این وضعیت چگونه بر بگردانن. اما در خصوص اپوزیسیون که آیا فکر ساز است یا نیست، من تصور میکنم که 15 سال گذشته تجربه کافی بر این نقطه بود که ما به این نتیجه رسته باشیم که ساختار کنونی نظام به طور طبیعی استقطاب قومی را به وجود میاره، خود به خود نظام قومی میسازه. کمایی که وقتی ما میبینیم امروز منحصرتر از دولت حکومت کنونی نسبت به حکومت قبلی، منحصرتر در قطب قومی نسبت به حکومت قبلی، از این جای برنامه خیزه جز از متمرکز بودن قدرت. یک مقاله، یک جمله از مترجم کلیله و دمنه، کتاب معروف به خاطر ما، معنایش همین است که هر جایی که قدرت جمع شود استبداد پشت سرش است. وقتی ما میبینیم که مثلا اجازه دادن نمیشه که کمیسیون مستقل عمل بکنه، خب استبداد است، کدام چیزی دیگه به اصطلاح نیست. از این لحاظ ما کمتر میبینیم که اپوزیسیون امروز فکر تولید بکنن. اپوزیسیون امروز بیشتر به فکر به اصطلاح احیای قدرت خودشان است، به فکر وجود قبلیشان در ساختار نظام هستند، میخوان که پس دوباره به همو بگردن. تا به جای ازی که دقیقا نقد بکنن، تا به جای ازی که دقیقا اما نقاط منفی را که در 15 سال گذشته با وجود سرازیر شدن امکانات وافر بین‌المللی، چه سیاسی، چه اقتصادی، چه نظامی، ما امروز در یک بنبست گیر آمدیم، و جایزی که دلایل این بنبست برای ما توضیح بکنن و فکر ازیستن که پس دوباره چگونه صاحب نظام به اصطلاح شدن. سرالی، نقد آقای دکتر مهدی نقد مرواجی از در افغانستان. اکثرا تحلیلگران و نویسندگان نقد میکنن اپوزیسیون را که اپوزیسیون سیاسی افغانستان بیشتر وابستگی های گروهی یا قومی یا نمایندگی از گروه های قومی و گروهی هستند. از سوی هم نقد میکنند که این اپوزیسیون ها خیلی فرد محور هستند تا فکر محور. شما با این نقد چه پاسخ دارید؟ خب به ارتباط فرد محور و فکر محور، ما نظر ما ای است که بعضی اوقات بعضی شخصیت ها صاحب نظریات بسیار واضحی هستند و به اساس مردمی که دور اونا جمع می شوند هم تا اندازه فکر شریک می شوند و هم از شخصیت حمایت می کنند. اما نقد اینجا نیست، نقد روی توتالیتاریسم یا مطلق گرایی فرد است. بله. خب ما به این قسمت ما موافق نیستم. موافق نیستم. به معنای که مثلا ما از خود صحبت میکنیم. ما مثلا نقد افغانستان مطرح کنیم. افغانستان بگیم. بله. مثلا از جبهه، از موقف جبهه ملی صحبت میکنیم. ما انتقاد ما حتی از زمانی که من در حکومت بودم و اول می قانون انتخابات و کمیسیون انتخابات به میان آمد در زمان کرزی هستم، ما وقت ما آرام نبودم و اعتراض خود کردم.
چندین بار پیشنهاد کردم که در کمیسیون اگر از طرف حکومت مردم تعیین میشه، اگر 4 نفر از طرف حکومت تعیین میشه، 1-3 نفر باید از طرف اپوزیسیون تعیین شود. دمی چند وقت، دمی 2-3 ماه گذشتم، چندین بار، دمی 1 سال گذشته چندین کنفرانس دایر کردیم که چطور شوه که قدرت انتخابات، کمیسیون انتخابات به دست یک گروه یا یک شخص یا یک مؤسسه منحصر نمانه. قانون قبلی ما و قانون فعلی ما این می صلاحیت برای رئیس جمهور میده. اونا هر قدر بگوین که ما بی‌طرف هستم و این پروسه چی میگه گزینش است و پلان است و قاضی القضات دوج است و از پارلمان است و از کیست که این واقعیت نیست. واقعیت امر این نیست که در آخرین تحلیل رئیس جمهور تعیین میکنه و اونا کسایی را تعیین میکنه که مطیع رئیس جمهور باشه. به این اساس من این را قبول ندارم که اپوزیسیون ما زیادتر، یعنی ما تمرکز قدرت در یه قسمت بخوایم و یا این که اخذ قدرت باشه. مثلا چندین باری موضوع برای ما مطرح شده، حکومت برای ما مراجعه کرده که ما پس به حکومت اشتراک کنیم، ولی ما اشتراک در حکومت قبول نکردیم الا برای این که اگر تغییرات اساسیه که مورد ترمیم کامل کابینه خوانده بودم که اگر به او قسم بیایه، یعنی به او اساس، یعنی ما این را گفته نمیتونم که اپوزیسیون در افغانستان حتما فقط برای یک شخص و یک فرد محور است، ولی ابتکار این مسائل راستی هم اکثر اوقات یک یا دو یا سه نفر میکنن و کوشش میکنن که دیگرها را به خود بیارن. سوال بعدی مراجع کنیم که برخی از اپوزیسیون، ما بحث قدرت را مطرح کردیم و هر دو مهمان ما در این مورد نظر مشترک دارند که هدف از استفاده و رسیدن به قدرت است، درست؟ اما وقتی که یک اپوزیسیون از منابع قدرت استفاده میکنه، مثلا ما اگر احزاب کلان سیاسی رو ببینیم، حزب اسلامی، جمعیت اسلامی، اتحاد اسلامی، وحدت اسلامی و احزاب بمی گونه، اینها هم از منابع قدرت استفاده می کنن، حضور غیر مستقیم در قدرت دارن و هم اپوزیسیون هستند. این برای شهروندان کمی روشن نیست که جایگاه اینا در کجاست. اگر شما از منابع قدرت استفاده می کنید، معنایش ایست که شما شامل قدرت هستین. به این نقد شما پاسخ دارین؟ خب اگر این به شکل باش سلیقوی باشه، اگر به شکل سلیقوی، به این شکلی که رئیس جمهور تصمیم بگیره که به کدام اپوزیسیون چقدر کمک کنه، چقدر منابع دولتی استفاده کنه، باقیده ما نه تنهایی که غیر مشروط بلکه این انتقاد وارد است. ولی ما نظام های داریم که در اوج اپوزیسیون حتی بودجه از خود داره، بله. و ما فکر میکنیم که او یک کار خوبی است. او بودجه را اینا از حکومت نمیگیرن، اونا این از دولت میگیرن، بله. و به او اساس مجبور نمیشه که تابع احسان یک تاجر و یک شخص متمول شوه. ببینیم در قانون انتخابات ما یک کسی حتی بیشتر از $500,000 حق مصرف نداره، ولی ما همه میفهمیم که انتخابات گذشته از هر دو تیم به ده ها میلیون دلار مصرف شد. این نقطه را از جناب دکتر سلام بگذارم. و در بعضی اوقات افراد، تاجرها پول گزاف برای یک کاندید میده و با مقابلش باز امتیاز میگیره. بله، بله. من ترجیح میدم که بودجه اپوزیسیون از طرف دولت تامین شوه و بودجهشون متناسب به مو وزن اپوزیسیون باشه. اینطور و او وزنم من ترجیح میدم که پارلمان در اون نقش داشته باشه. من یک دقیقه دیگر هم میگیرم. و از خاطر است که حالا ما راجع به اپوزیسیون گپ میزنیم، ولی اپوزیسیون باید حضور پررنگ در پارلمان داشته باشه. ما زیادتر انتقادی و نظریاتی و بدیل میپرستیم. از خاطر ما مخالفی نیستم که از طرف دولت، نه از طرف حکومت، با اپوزیسیون کمک شوه و به قسم مشروع اونا حرکت خود پیش ببره. خب هدف ما این بود که مثلا اینها
منابع امنیتی شان از طرف دولت تامین میشه، از طرف همین نظام منابع اقتصادی لوجستیک شان از طرف نظام تامین میشه، اما به هر صورت اعلان میکنند که ما در اپوزیسیون هستیم ولی در نظام نیستیم. خب سوال بسیار بحث جالبی را آقای دکتر احدی مطرح کردن و او عبارت از جایگاه اپوزیسیون در پارلمان است. آقای دکتر مهدی، ما در پارلمان شاهد هستیم که یک نگاه ارگانیک شکل نمیگیره، یک نگاه که بتوانه یک نگاه مخالف منسجم در برابر یک سلسله اصول باشه در پارلمان شکل نمیگیره و پارلمان همیشه نگاه منتقد انفرادی ارائه میکنه. این ضعف شما در چی میبینین جناب دکتر؟ جناب حدیث اشاره بسیار ظریفی در رابطه داشتن. متاسفانه پارلمان ما پارلمان حزبی نیست. بله. و این برمیخیزه از این که پیشتر هم اشاره داشتیم که حزبی شدن پارلمان. دلیلش هم حضور تاریخی بعضی احزاب گسترده، نمیتونم بگم نیرومند، از نظر زمینه های فکری گسترده در افغانستان است. که از اوها نگران بودن که اگر ما پارلمان حزبی بسازیم، یعنی اکثرت حزبی را اینها صاحب میشن، بعد اون چی خواسته باشن میکنن. ما به خاطرم است که روزی که قانون احزاب در پارلمان بحث میشد، میشناختم شخصایی که عضو احزاب سیاسی موجود در افغانستان بودند، اما متاسفانه کارت سرخ بالا کردن. ما اعتراض کردم و اعتراضم در صفحات مطبوعات منتشر شد. بی بی سی سر از این رابطه با ما مصاحبه داشت. با کمال تاسف که امی ترتیب است که من خدمت شما عرض کنم. و من گمان میکنم که وقتی ما دموکراسی میگیم، ابزار دموکراسی رو باید دقیق بشناسیم. تا وقتی که پارلمان حزبی نباشه ما فردی عمل میکنیم. در حال حاضر پارلمان متهم به سوء استفاده ها و بعضی حرف ها و سخن هایی هست که میگن. اگر باشه هم چون پارلمان پارلمان حزبی نیست، اونجا هر کس از مسئولیت فردی خود صحبت میکنه، از عادت شخصی خود تأیید میکنه و از عادت شخصی خود رد میکنه. از اینجاست که تحلیل سیاسی خلق نمیشه از پارلمان. دقیقه. همیشه ما ذهنیت ها رو میبینیم اما تحلیل از پارلمان خلق نمیشه. بیرون نمیشه. بله. جنبندی هایی هم که صورت میگیره میبینه که شتاب زده از گاهی وقت بعدا پشیمان میشه. آخرین پیام شما بر نهادهایی که در صدد نقد و ایجاد یک جایگزین هستند. ما شما در علوم سیاسی یک تیزیس داریم و یکم انتی تیزیس. در واقع کسی که اندیشه خلق میکنه او صاحب تیزیس است و کسی که او اندیشه را نقد میکنه او هم انتی تیزیس یا اپوزیسیون است. شما چه پیام دارین به نسل جوان که در این زمینه چه کارهای انجام بدن؟ برای از این که مشارکت فعال سیاسی خود را بر بنیاد خرد سیاسی تثبیت بکنن. تشکر. فکر میکنم تا اندازه شما خودتان جواب گفتین. آگاهی سیاسی بسیار مهم است. طبعا یام بسیار مهم است که همه چیز فقط در یک بعدی نبینن، یعنی بر اساس یک فاکتور تصمیم نگیرن که یا او قوم باشه یا منطقه باشه و یا هم قرابت و یا امثال همشان باشه. فکر میکنم که انتخاب چی از وکیل باشه چی از رئیس جمهور باشه، یک انتخاب یک قضاوت اخلاقی است، یک مسئولیت اخلاقی است و باید امی در نظر گرفته شوه که کی برای امی کار شایسته است. ببینید در یک دموکراسی معیار بسیار پایان گرفتن. ما وقت طرفدار این نیستم که حتما رئیس جمهور 40 ساله باشه.
خب افغان باشه، خب طبعا باید باشه. ما حتی طرفداری هم نیستم که کسی که فقط یک پنج روز پیش از انتخابات بیای و پاسپورت خارجی خود بگذاره و بگه اینه ما برای احمد میاییم. این در فکر میکنم که اگر با وجودی که در قانون بسیار سهل گذاشتن که کی کاندید شوه، ولی اگر مردم آگاهی بیشتر داشته باشه و یک قضاوت جامعه تر داشته باشه، میشه که ما مردم خوبی را، مردم را انتخاب کرده بدانیم که اونا هم مفید به جامعه شوه و سیستم خوب پیش ببره. بسیار اوقات ما برای وظیفه تعمیل دموکراسی ما مردم را انتخاب میکنیم که غیر دموکرات هستند. برای مردمی که برای وظیفه که نمایندگی از حقوق و مفاد مردم بکنن، ما مردم را انتخاب میکنیم که اونا حقوق و مفادات مردم را زیر پا میکنن. و خب جایی که آگاهی سیاسی کم است از اکثریت مردم، ممکن دور از واقعیت باشه که آدم توقع کنه، ولی افغانستان تعداد تحصیل یافته هم حال زیاد شده. اگر اینا هم وظیفه خود به جای کنن که کم آگاهانه راجع به مردم، راجع به ظرفیت مردم، خصوصا برای رهبری دولت به این قسمت جدی فکر نشوه، نتیجه ایست که دموکراسی بدنام میشه، مثل که سابقا بدنام شده. امیال هم بسیار بدنام است که دموکراسی یعنی فساد، دموکراسی یعنی بی‌کفایتی و غیره و غیره. دیگه پیام ما به نسل جوان اینمی خواهد بود که توقع امتیازات آنی نکنن، توقع کنن که سیستم و جامعه و کل کشور و محیط بهتر شوه که فایدهش برای همه برسه. اگر اقتصاد عمومی خوب شوه، برای یک تعداد زیاد کار پیدا میشه، تا ای که یک پنج نفری که از ما حمایت کرده ما برای اونا کار پیدا کنم. پیام مایی خواد بود. با امین پیام بسیار با اهمیت ما میرسیم به آخرین لحظات برنامه خیش. اجازه بتین به نمایندگی از تمام همکارانم از ریاست دانشگاه کابل به خاطر فراهمسازی کتابخانه ارزشمند خیش برای این برنامه سپاسگزاری نمایم. پیام این برنامه این است که اپوزیسیون فکر سیاسی خلق می کند و جوانان باید با مشارکت فعال خود در زندگی سیاسی جایگاه نظام سیاسی را با حضور گرم خیش تمثیل نمایند. تا تقدیم برنامه دیگر که باز هم در خدمت شما خواهیم بود، شما را به خداوند بزرگ می سپاریم. خدا نگهدار.